با درود خدمت شما عزیزان. در خدمتتون هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های آدم و حوا. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما این هستش که مواظب این فرد باشید. این فرد که انقدر برای شما ضرر داره که میتونه آسیب برسونه به شما و شما باید از خودتون در برابر این فرد محافظت کنید. با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. امید که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیزان هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنه. برای عزیزان انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. ببینیم، گفتم آغاز میکنیم، چند تا کارت رو با هم داد، بنابراین ازشون استفاده میکنیم. ببینیم چی میخواد به این کائنات. شمشیر از رو کشیدن خشم رو داره نشون میده و شما رو فردی کامل نشون میده. خانم یا آقا فرق نمیکنه، فرد کاملی هستید یا از نظر مالی در شرایط بسیار خوبی به سر میبرید. اگر اینطور نیست مطمئن باشید در آینده نزدیک شرایط مالی خوبی رو خواهید داشت. و اینکه جام احساس به سرنوشت خودتون، در واقع به سرنوشت احساسی خودتون خیلی نگاه کنید، دقت میکنید، فکر میکنید به حالا موفقیت ها، شکست ها، ناراحتی ها. احساس میکنید که کمتر مورد توجه واقع شدید. میتونه دلیلش یکم اینکه عصبانیت شما باشه که اگر اینطور هست عصبانیتتون کنترل کنید، و یا اینکه نه، شما به هر کسی که محبت میکنید او همینطوری شمشیر از رو میکشه برای شما و خشم شما به خاطر این هم میتونه باشه که ورژن های مختلف رو عرض میکنم عزیزان. انرژی خوانی گروهی هست. میتونه دلیل خشم شما این باشه که میبینید توجه دیگران به افراد دیگری هست. شما اگر خیر طرف رو میخوای، اگر به نفعش صحبت میکنی، ولی او به شما اعتمادش کمتره، به افراد دیگری اعتماد میکنه یا توجهش به افراد دیگر بیشتر هست. احساس میکنید که زحمت هایی که میکشید، چه از نظر احساسی، مالی، حالا موارد مختلف، اون زحمتی که میکشید نتیجهش رو دریافت نمیکنید و دسترنجتون، دستاوردهاتون از نظر احساسی، از نظر مالی احساس میکنید که خیلی کمتر از اونی هستش که زمانی که میذارید، اون محبتی که میکنید، حالا یا اون مسئله مالی، مصارف مالی هست، نگاه میکنید میبینید که نه، اونجوری که شما با جون و دل زحمت کشیدید دستاوردهاتون به اون شکل نبوده. مخصوصا خیلی ناراحت میشید وقتی که میبینید که توجه این افراد که اطراف شما هستن، افرادی که میتونه طرف احساسیتون باشه، میتونه خانوادهتون باشه، توجهشون نسبت به افراد دیگه بیشتر از شما هست و کائنات رو داره نشون میده. کائنات داره میگه حواس من به همه این اتفاقها هست. بنیزان و سفر کردن، مسافرت کردن، مهاجرت کردن مسائلی هستش که تو ذهنتون میگذره، یا میتونه جابجایی خونه باشه و از یک شهر به شهر دیگر رفتن برای زندگی کردن یا برای مسافرت کردن، فرق نمیکنه. فردی تلاشگر هستید، شما اهل تلاش کردن هستید، فردی هستید که توانایی ساختن دارید، ولی خب یا یک طرف احساسی داشتید که این فرد گذاشته و رفته، اون با غم رفته اگر رفته، و یا اینکه از رابطه خارج شده. به هر جهت، هر طور که هست، چه خودش رفته چه شما فرستادی رفته، این فرد با غم و ناراحتی رفته. یک سری مسائل مالی بلکه بین شما، اختلاف‌های مالی میتونه بین شما این فرد باشه، حالا یا یه پولی از این طرف به دست شما خواهد رسید یا مشکل کلا مالی بوده. به هر جهت مربوط به مسائل مالی هم میتونه باشه، میتونه، حالا نه برای همتون، ولی این انرژی پررنگ هست و عدالت رو داره نشون میده. عدالت، دزدی کردن از شما یا پولتون رو گرفتن و رفتن. حالا میتونه اون طرف احساسی هم نباشه، اصلا یک از اطرافیان، خانواده، دوستان، آشنایان باشه، همکاران باشه، کسی که حالا بین شما و ایشون ناراحتی هستش و
یک عدالت رو نشون میده. عدالت به خاطر اون حقی هست که از شما ضایع شده. میتونه همین حق احساسی باشه که شما نادیده گرفتید، میتونه نادیده گرفته شدید، و یا اینکه این مسئله‌ای که به قول معروف از شما یه چیز رو بردن. حالا میتونه آبروی شما باشه، برای شما پاپوش دوختن و آبروی شما رو بردن، تهمت زدن، افترا زدن، و یا اینکه یه مالی رو واقعا از شما بردن یا قرض گرفتن دیگه بهتون ندادن. مسئله از این قبیل، ضربه هایی که به این شکل به شما خورده، داره کائنات میگه که عدالت برقرار خواهد شد، ناراحت نباش. و مسئله دعا جادویی، حالا اینکه دو نفر، دو تا آدم متفاوت از دو جای متفاوت براتون دعا جادو کردن، یا اینکه نه دو نفر با هم رفتن دعا جادو کردن، مادر و دختر بودن یا دو تا خواهر بودن، دو تا دوست بودن، و انرژی بیشتر انرژی خانوم رو داره نشون میده، کسی که جادو کرده. بله، از نظر احساسی بستن رو داره نشون میده. حالا دعا جادویی کردن، اگر شما آقا هستی خانم هستی هیچ فرقی نمیکنه، احساس شما رو بستن. حالا میتونه یک فرد احساسی این کار کرده باشه، از رو دوست داشتنش که شما با فرد دیگری ارتباط نگیری، با فرد دیگری وارد رابطه نشی، و یا اینکه اون فرد رقیب شما میتونه باشه، میتونه رقیبتون باشه، میتونه هم طرف احساسی باشه، و یک ورژن دیگه هم دشمنان، کسایی که میخوان راه ها رو به شما ببندن. چیزی که داره در اینجا نشون میده این دلم، ببین راه بسته هست، میای دست به هر کاری بزنی احساس میکنی که الا که باید میگی یه گره داشته باشه، الا که یک باید حتما مشکلی باشه، ولی به هر جهت یک تصمیم مالی رو داره برای شما نشون میده، در خصوص استوپ مالیتون. یه پولی به دستتون خواهد رسید. ببینید دو تا پول رو داره نشون میده که به دستتون میرسه. یکم مواظب پول خرج کردنتون باشین، زیاد بیگودار به آب نزنید. اگر هم خسیسیه دلم یکی اون سر کیسه رو شل کن، خانواده رو اینقدر اذیت نکن. بله، رو صحبتم به بعضی از آقایونه. بله، و مسئله دیگری که داره نشون میده خورشید رو نشون میده، گرما و صمیمیت، و یک آن بله سرما. احساس میکنی یه آن انگار که مسئله مالی باشه، یه آن باز میشه یا آن بسته میشه، یا کاروبار خوبه یه مدت میبینی خیلی راه ها بسته است، یه خورده مشکل مالی فشار میاره، مشکل روحی فشار میاره، نمیدونم مسائل خانوادگی، وقتی اختلافات خانوادگی شروع میشه مسائل مالی هم شروع میشه، مسائل مالی شروع میشه اختلاف خانوادگی شروع میشه، با خانوادت مشکل پیدا میکنی، دوستانت هم احساس میکنی دارن سر به سر میذارن، احساس میکنی که کلا وارد یک شرایطی شدی که از زمین و زمان میخوان همینطوری اذیتت کنن، پیش خودت اینطور فکر میکنی، و نشون میده که اینجا به وضوح داره نشون میده که دوران خوشی نه اینکه نداشته باشی، اما زود تموم میشه و دوران غم و ناراحتی خوار رو هی برای شما میاره، و یک سکون رو داره نشون میده که خیلی معنا داره. روی انرژی هاتون کار کنید، خود به خودتون آرامش بدید، خود فکر کنید، استراحت کنید. اگر توی رابطه احساسیتون خدای نکرده مشکل خوردید، زود برم یک رابطه دیگه آغاز کنم، اونو فراموش کنم، دردسرها و مشکلات بعدی به وجود میاد. یه خورده داره میگه که کائنات یه خورده آرومتر حرکت کنید. این آدمایی که مزاحم شما هستن، این آدمایی که برای شما دعا جادو این مسائل میگیرن و اینا، اون دعا جادوها تاثیر اونها هم توی این مسئله هست، یعنی که دعاش باطل میشه، شما زندگیتون یه رونقی میگیره، دوباره میگه اونو تازه میکنه و دوباره روزی از نو. و یا اینکه این فرد که اومده روی مسائل احساسی شما دعا نوشته، یه لحظه شما نگاه میکنید این مسائل کاری هم بسته شد. متاسفانه بنابراین وجود افرادی که دعا جادو میارن توی رابطه شما باعث خستگی شما،
50 پیش رفتن کارهای شما رو داره نشون میده. یعنی که کارهاتون به اوج نمیرسه، اون جایی که باید جواب بگیرید جواب نمیگیری عزیز دلم. متاسفانه این انرژی غالب هستش، این چیزی که داره نشون میده اون تاثیر اون دعا جادوی هست عزیز دلم. ببینید بارها تکرار کردم، باز هم تکرار میکنم، خون رو با خون نمیشورن، دعا رو با دعا نمیشورن، تمیز نمیشه اینا. اگر تو خونتون احساس میکنید دعاهای قبل هست، حتی اگرم خوب هست، توی آب روون بریزین، بره پاکسازی کنید خونتون رو و سعی کنید که یکم زاج توی لگن با آب ولرم حل کنید، همینطوری که وارد حمام میشید با اون خودتون رو بشورید قبل از اینکه دوش بگیرید. بعدم با یه مشت بسته نمک توی لگن بریزید، حل کنید، بریزید، تمام تنتون رو بشورید، بعد دوش بگیرید، شامپو کنید، بیاید بیرون. این کارو بکنید انرژی های منفی دفع میشه. ببینید ایزان 2 تا 4 تا خیلی مشخصه. وقتی انرژی های منفی میرن، انرژی های مثبت جاشون رو میگیرن. شما وقتی انرژی مثبت رو وارد میکنید دیگه جایی برای انرژی منفی وجود نداره. اینقدر دنبال دعا و طلسم نمیدونم اینجور چیزا نباشید، چون اونا کارما داره. شما حتی اگر دعای محبت بگیرید، به طور مثال بخوای محبت بگیری برای خانم فلانی یا آقای فلانی، اون شاید نخواد، اونم کارما داره. یعنی اینکه حالا شما چون نمیدونم دعای محبت کردی بنابراین دارما داره اتفاق خوب میخواد بیفته، نه قربونت برم، اینطوری نیست. چون هیچ انسانی دوست نداره کسی براش دعا بگیره. بنابراین این جام احساست اگر احساس بکنی تو دستت هست، به خاطر همون فرده. حالا اون یا طرف احساسیته یا رقیبته یا از دوستان، آشنایان، فامیلا، حالا هر کسی که از شما خود بهتر از هر کسی میدونی اون کیه. دودلی ها به خاطر همون تاثیر اون دعا هست. و ببین زندگی چقدر داره سخت میگذره. این زندگی مثل یه بار سخت و سنگین روی دوش شما هستش و فردی که این کارو میکنه ببینید با شما سلام علیک داره، ظاهرش با شما خیلی خوب هست. این فرد ظاهرش با شما خیلی خوب هست. بله، پایان ها و خشم و عصبانیتت اگه یه دفعه احساس میکنی از کوره در میری، تصمیمای عصبانی میگیری، تمام اینها به خاطر وجود این دعاه هستش، به خاطر انرژی های منفی این دعا جادو طلسمی هست که وارد زندگی شما کردن. ببینید پایان ها و خشم، یعنی با این دعا جادو کاری کردن که شما همش پایان های پشت سر هم و خشم و عصبانیت و ناراحتی پشت سر هم. بله، بریم جلوتر ببینیم دیگه چه خبره، دیگه چه اطلاعاتی میخواد کائنات به ما بده. هر آنچه که پنهان هست آمین که همکنون و در همین لحظه آشکار بشه. بله، دو نشون. اگر دعوا کردید، عصبانی بودید، با طرف احساسیتون به هم زدید، بازگشته فرد رو داره نشون میده. شما این دوش آب نمک رو بگیره عزیز دلم، خیلی اتفاقای خوب در راهه. هفته یک بار، مخصوصا اگر مسئله‌تون احساسی هست، سعی کن چهارشنبه ها این کار رو بکنی. با خدا من اگر به جای این که به شما بگم اگر این کار کردم حالا چیکار کنم از دست شما؟ چرا این دوش آب نمک رو نمیگیری؟ و مسئله که دیگه هستش، میگه قلب و ذهنت رو با هم یکی کن. اون تردیدها رو در خودت از بین ببر. و این تردیدها میدونید یه موقعهایی باعث میشه که شما یه کاری انجام بدی دیر میشه. یه کاری میخوای انجام بدی دیر میشه. آقا هستش میخواد پیشنهاد بده، انقدر دیر میشه که یکی دیگه میاد خانم رو هم داره میبره، بعد حالا میخواد 20 سال بشینه. ببینید دوزون توی ناراحتی قصه بخوره که من فلانی دوست داشتم، فلانی هم شوهر کرد رفت.
خانومه میخواد جواب بده، انقدر ناز میکنه، انقدر ادا میاد دیگه، طرف اصلا قیدشو میزنه و میره. هر چیزی رو در زمان خودش، نه به اون شوریشو نه به اون بینمکی، هر چیزی رو در زمان خودش یه سری دلم سعی کنیم انجام بدیم. عدالت رو باز هم داده، عدالت رو داده، میگه این ببین بالای عدالت هم بازگشت اون فرد احساسی رو به سمت شما داره میگه و این عدالت هست. چرا؟ اینجا هم داره عبرن رو نشون میده، کائنات رو داره نشون میده، یعنی که اون فرد حق شما هست و به سمت شما برمیگرده. یه خبری دریافت خواهید کرد، بله، و همونطور که ملاحظه میکنی یک فردی که میتونه دعانویس باشه، یک فردی که میتونه کمک کنه و بله میگه یه مسائلی رو روشن کنه. یک شاید فردی سر راهتون قرار بگیره، حالا اگر یک به قول من سوء تفاهم هایی هست، اون سوء تفاهم ها رو برطرف کنه. خبر برای شما خواهد اومد، نگران نباشید. اینقدر نگرانی و اضطراب و استرس به خودتون ندید، اینجا خیلی به وضوح نشون میده. شما اگه بدونی فردا چی میشه اینقدر قصه نمیخوری، چون آینده درخشان هستش. بله، حرکت آهسته کردن. ببینید این نگرانی که هست اینجاست و این مسافرت کردن، مهاجرت، حالا یا طرف احساسیت مهاجرت مسافرت کرده یا خودت یه دوری بینتون افتاده، حالا یا یه سری مسائل، به هر جهت چون انرژی خالی گروهی هست ورژن‌های مختلفش رو عرض میکنم. این نگرانی های شما بعدش ببینید چقدر حرکت آهسته رو داره نشون میده، لاک پشتی، یعنی همه چیز داره آروم حرکت میکنه، همه اتفاق آروم داره میفته، هیچ چیزی سریع پیش نمیره. چرا؟ استرس، نگرانی، اضطراب شما. ببینید دلم، وقتی شما نگرانی، وقتی شما استرس داری، وقتی شما اضطراب داری، ببینید خیلی واضح میخوام بگم اینو، بارها گفتم، یعنی از این واضح تر نمیتونم بگم، بارها گفتم، میخوام این بار باز بهتون بگم این موضوع رو. یه کاری کردیم دیگه واکنم بگم. ببینید دلم، قربونتون برم، یک مسئله بسیار بسیار در این حال که خیلی پیچیده به نظر میاد، خیلی سر در نمیارن، بسیار ساده اینجا وجود داره. ببینید دلم، اگر طرف احساسی شما کات کرده گذاشته رفته، اگر شما روی مسئله زوم کردی و نمیشه اون مسئله، میخواد مالی باشه، میخواد کاری باشه، میخواد نمیدونم یک کاری که یه نفر میخواد برات انجام بده باشه، یا احساسی، هیچ فرقی نمیکنه. میبینی نمیشه، هر کاری میکنی نمیشه، گریه میکنی، خدای نکرده دور از جون، خدا نکنه که گریه کنی، قصه میخوری، هر کاری میکنی میگی نمیشه، انگار قفل شده این کار. فقط یه راه اشاره داری، نگاهت رو، ذهنت رو از اون مسئله برداری. اینقدر که میگن رها شدگی، میدونید این برای چیه؟ ببینید دلم، شما وقتی ناراحت هستی، قصه میخوری، گریه میکنی، اون فرد هر وقت به ذهن شما میایی، اون استرس، این نگرانی، این استرس و اضطراب رو درک میکنه، حس میکنه، وارد، هر وقت یاد شما میفته، شما خیلی خوب بهش داری فکر میکنی، میاد وارد فرکانس شما میشه، اون دلهوره، اون ترس ها، اون نگرانی ها، اون اضطراب ها، اون استرس ها، مثلا به شما فکر کنی دلشوره میگیره. چی کار میکنه؟ شما خودت اگر یاد یه مسئله بیفتی، استرس بگیری، سعی میکنی اصلا بهش فکر نکنی. شما با این کاری میکنی که اون اصلا نخواد به شما فکر کنه. حالا بگیم شما به زندگی عادیت ادامه میدی، شما به اتفاقهای خوب فکر میکنی، به این فکر میکنی اینها داره میاد، این داره میاد. ببین، کند کردنش به خاطر استرس هاست، وگرنه حق شماست. عدالت الهی میگه بابا این مال توئه، تو نمیذاری بشه. با استرسات قربونت برم، این استرس ها رو خودت دور کن. ورزش میخوای برو ورزش کن، میخوای آهنگ گوش کن، میخوای برای خود چای دم کن حالت خوب شه، میخوای پیاده روی کن، با 2 نفر بشین
معذرت بخوام اصلا چرت و پرت بگو بخند. زندگی رو یه خود باید زیادی هم جدی نگرفت دیگه. حافظ شیرازی چی میگه؟ میگه سخت میگیرد جهان بر مردمان سخت کوش. اگر خیلی سخت بگیری این دنیا رو برات سخت میگیره. بنابراین میگه رها کن. ببینید پدران ما میگن رها کنید. بعد از اون طرف شاعر بزرگ فردوسی چی میگه؟ میگه مزن فال بد کاورد حال بد. این انرژی که 2 روز 4 روز تو این دنیا هست، پدران ما 1000 سال پیش فردوسی داره میگه مزن فال بد کاورد حال بد. میگه که بدبین نباش، اینقدر استراب نداشته باش، استرس نداشته باش، حال و روزت اینجوری میمونه. میگه بد نگو، همیشه خوب بگو، انرژی مثبت بده، بس همیشه خوب پیش بره. ببین اینا چیزایی که شاید تو دنیا 2 روز همه دست پیدا کردن، 4 روز نمیدونم 50 سال 20 سال و اینا، ما پدرانمون اینطوری زندگی کرد. گذشته ما این جزء فرهنگ ما هست، جزء فرهنگمونه واقعا. نمیدونم تا چه حد. اگر تایید میکنید لطفاً کامنت بذارید اگر قبول دارید این حرفا رو. بنابراین شما وقتی ذهن جای دیگری مشغول باشه و پیش خودت احساس میکنی این طرف احساسی میاد، ما باز هم همدیگر رو بوس، آره فکر کن که میاد بوس میکنیم، اون اتفاق میفته واقعا. چون اون هر وقت به شما فکر میکنه اون بوس میاد تو ذهنش. حالا هر وقت به شما فکر کنه استرس، استراب، ناراحتی، شما اگر خواهرت، پدرت، مادرت، عزیزترین کسانت احساس کنی که الان میخوام بهت استرس بدم، تلفن بزنن جواب میدی، وجدانم من جواب نمیدم. چرا انرژی منو بخوره؟ چرا منو ناراحت کنه؟ چرا؟ مگه من چه گناهی کردم؟ این همه استرس برای چی آخه؟ نمی‌کنم این کارو. خودتون دوست داشته باشید، قربونتون برم. بریم جلوتر. بنابراین مزن فال بد کاورد حال بد، سخت میگیرد جهان بر مردمان سخت کوش. این دوتا رو یادتون نره. بعد خانواده، مسائل خانوادگی رو داره نشون میده و امروز و فردا شدن. ببینید پایان ها، امروز و فردا شدن، هیچ کاری در زمان خودش پیش نمیره و با اونهایی هم که دوستانی هستند، گرگانی در لباس دوست، هم فاصلتون رو رعایت کنید لطفا. عزیزان ببینید دیگه، بله ستاره اقبالتون رو داره نشون میده بلنده، ولی دو دل بودن شما باعث بلا تکلیف بودن شماست. شما عینک بدبینی رو بردار. ببینید آدمای بد رو از زندگیتون حذف کنید. اصلا نترسید. این کارتا رو میخوام براتون بخونم. کائنات داده عزیزای دلم. بله دلسوز بودن شما رو، انتظار کشیدن شما و این فرد میاد با شما آشتی کنه. حالا شاید بعضیتون ته دلتون خیلی دل چرکین باشین، اون یه موضوع دیگه است. داره نشون میده این انرژی هم حاکم هست، خیلی ناراحتین از دستش، خیلی اذیت شدین و از طرف دیگه کشش‌های احساسی رو داره نشون میده. داره بوس رو میگه، شهوت رو میگه، چه میدونم. نذارین دیگه بیشتر از این باز کنم بگم، حتما باید همچی رو وا کنم بگم. بله تحت فشار بودن و موانع رو داره نشون میده. احساس تنهایی کردن در برابر مشکلات، مقاوم بودن شما رو حتی داره نشون میده و این زنجیرها بوده که اینجا بود، اون زنجیرها پاره میشه به زودی زود. نترسین میگه کائنات میگه نترسین، همه چیز تحت کنترل کائنات هست. چرا امروز اینطوری شد؟ چرا دیروز اونطوری شد؟ چرا پس نمیدونم
پس خدا کو؟ کامنت میذارید عزیزان، نمیدونم چرا زندگی من اینجوری شد. ببینید عزیز دلم، شما وقتی میگی خدا، داری در مورد خدا صحبت میکنی. شما مثل این میمونه که موضوع رو یه شکل دیگه ببینیم. حالا نه همه، بعضیا فکر میکنن مثل این میمونه که همچین میگه خدا انگار موقع بچهشه، قرار هرچی این گفت انجام بده. شما مگه وقتی بچه هستی دست به آب داغ بخوای بزنی مادرت بهت اجازه میده؟ خیلی جاها بوده اشتباههای بزرگی قرار بوده صورت بگیره و خداوند محافظت کرده از شما، از من. این رو فراموش نکنیم عزیزای دلم. خداوند خالقه، برده ما نیست که ما هرچی بخوایم بگیم گوش بخواد بکنه دیگه اسمش خدا نبود. بنابراین شما، خداوند درد رو میده، درمان رو هم میده. روی انرژی هاتون کار کنید. اون چیزی که مسیر من و شما رو مسدود میکنه برای موفقیت انرژی های ما هست. سعی کنید اینو باور کنید. شما وقتی تو فرکانس اون فرد نیستی چطور میخوایی اون رو به دست بیاری؟ شما وقتی تو فرکانس پول نیستی چطور میخوای پول به دست بیاری؟ باید بری کار کنی، تو فرکانس پول قرار بگیری و مثبت اندیشی کنی، پول ها پشت سر هم بیاد. شما باید بری در فرکانس اون طرف احساسی قرار بگیری، از نظر احساسی، و روی انرژی هات کار کنی، روی چاکراهات کار کن. اگه مسئله احساسی داری روی چاکرای ریشت کار کن. اگر احساس میکنی خواستت رو نمیتونی راحت عنوان کنی، مخصوصا اگه طرف احساسی شما آقا هست. آقایون یه جوری هن، شما با گوش کنایه میخوای بهش بفهمونی، اون نمیفهمه اونجوری. عزیز دلم، روک و پوسکنده خیلی صادقانه بهش بگو عزیز من اینو میخوام، یا این کارو بکن اون کارو نکن. نه دعوا کن، نه داد بزن، نه که توقع داشت خودش بفهمه. باید خیلی آروم، با صدای آروم، خیلی ملایم، با بگو بخند، با یه محیط خوب به وجود آوردن خواستت رو بخوای. حالا این که این فرد یک فرد نرمال پذیرا هست یا اینکه نه یه فرد خودشیفته است، چه عکس العملی نشون میده، اون یک موضوع دیگه است. اون یه موضوع دیگه است. چون کسی که خودشیفته است بیمار روحیه، اون احساسش ضعیفه، یه خورده که فلجه، ازش توقع زیادی نباید داشته باشه. اینکه عاشق باشه، اینکه نمیدونم همش بخواد شما رو بخندونه، هم خندیدن شما لذت نمید برای فرد خودشیفته. اگه ببینه شما یه جا هستی که بهت خوش گذشته، تا اون از دماغت در نیاره ول نمیکنه. اگر با این آدمام خدایی نکرده اگر با این جور آدمام ارتباط گرفتید، لطفاً کامنت کنید عزیزان، بقیه بدونن هستن واقعا اینجور آدم. ولی عزیزای دلم، دوستتون دارم از آدمایی که جادوگرن تا اونجا که میتونید فرار کنید. قربونتون برم، دوستتون دارم. چون تا این لحظه سابسکرایب نکنید، لطفاً عزیز دلم سابسکرایب کن، لایک کن. دوستت دارم عزیز دلم. فراموش نکنید که خداوند خیلی بزرگه. آمین که کائنات در طبق اخلاص تمام آرزوهای قلبی شما عزیزان رو تقدیم حضورتون کنه. شب و روز بر شما عزیزان خوش باد، در نور باشید.